السلام علیکم، خوش آمدین به چینل مسعود کیچن. بیاین که امروز یک کیک ساده آماده کنیم. کیکی که بسیار تیار کردنش ساده و شما کیک را میتونین که به مهمانتان تیار کنین و شما میتونین به چای صبح تیار کنین، همراه شیرچای نوش جان کنین. یک کیک ساده، سافت و مزه‌دار. مواد لازمه برای آماده کردن این کیک: 2 دانه تخم مرغ را با زردی و سفیدی در بین یک کاسه اضافه می کنیم و آن را خوب مخلوط می کنیم. وقتی که تخم ما به صورت درست مخلوط شد، نیم گیلاس شیر تازه را اضافه می کنیم. بعد از آن 1/3 حصه گیلاس روغن گل آفتاب پرست را من اینجا اضافه می کنم و شما میتونید از هر روغنی که در خانه داشته باشین ازش استفاده کرده می توانین. نیم گیلاس بوره اضافه می کنم و آن را خوب مخلوط می کنم که تا بوره خود را آب کند. در اینجا نیم قاشق چایخوری ایلی میده کردگی اضافه می کنم. بعد از آن نیم قاشق چایخوری بیکینگ پودر اضافه می کنم و همه را خوب مخلوط کرده. یک و نیم گیلاس آرد کیک را کم کم اضافه کرده مخلوط می کنم. شكرا يا ربي شكرا هديت قلبي شكرا نورت دربي شكرا يا ربي شكرا هديت. میبینین که خمیر کیک ما آماده شده است. از این زیاد دیگه آرد اضافه نمی کنیم. در یک کاسه جداگانه یک کمی خمیر کیک را گرفته یک قاشق چایخوری پور کوکو پودر یعنی پودر چاکلیت بالایش اضافه کرده و خوب مخلوط میکنیم. قبلا کمی مسکه یا روغن در قالب کیک چرب کنید و خمیر آماده کیک را بالایش اضافه کرده یک دفعه شور می دهیم که تا در تمام قالب خمیر انبار شود و کم از خمیر را که با پودر کیک مخلوط کرده بودیم آن را با توسط یک قاشق کم کم گرفته بالای کیک اضافه می کنیم. به این طریق وقتی که اضافه کردن ما خلاص شد، توسط یک دانه چوب باریک می توانیم که او را با هم مخلوط کنین یا میکس کنین که تا تمام خمیر چاکلیت دار در بین خمیر کیک با هم مخلوط شود. به این طریق 15 دقیقه قبل داش را روشن کرده بودم که تا گرم باشد. کیک را در داش در مدت 25 تا 30 دقیقه به آبشن پکه و در 180 درجه میگذاریم. لطفاً چینل ما سابسکرایب کنین، ویدیوی ما ویو کنین، لایک کنین و شیر کنین.